به نام خدا سلام عرض می‌کنم خدمت همه هوادارهای دوست داشتنی درجه 1 و 2 آتیشه پرسپولیس. خیلی خوشحالیم که باز این فرصت نصیب ما شد که در خدمت شما باشیم به صورت زنده و مستقیم از طریق رسانه رسمی باشگاه بزرگ و پر افتخار پرسپولیس. کلی اتفاق جذاب داریم امشب. دو تا مهمون دوست داشتنی، دو تا از بازیکن‌های جدیدمون که به تازگی با پرسپولیس قراردادشون رو ثبت کردن امشب مهمون ما هستن. یه فاصله کوتاه میگیریم، میریم یه آیتم جذاب از عقد قرارداد با بازیکنامون میبینیم، برمیگردیم با آقا مرتضی میناوند در خدمتتون هستیم. خب شبتون بخیر. من حداقل خودم ندیده بودم تو فوتبال ایران همچین آیتم جذابی ساخته بشه برای ورود بازیکن‌ها و کلی پوز این تیمو میدیم همیشه. آقا مرتضی سلام، شبت بخیر. خیلی مخلصی. منم اجازه میخوام که سلام و عرض ادب کنم خدمت همه پرسپولیسیا. دلمون واقعا اینجوری تنگ شده بود میتی. بله. و اینکه خیلی خوشحالم دوباره از طریق رسانه پرسپولیس در خدمت همه هوادارا هستم و اینکه ما کلی اتفاقات رو میتونیم رقم بزنیم. قرار شده که ما از شهر هفته شنبه لایو داشته باشیم، با طرفدارا صحبت بکنیم، حالا آیتم‌های مختلفی که حتما به هوادارا خواهیم گفت و مهمتر از این که حالا تو بازی آسیایی هم 100% ما بازی‌ها رو آنالیز می‌کنیم، گزارش می‌کنیم و یه چیزی که باز خیلی مهم، من دوستای بسیار زیادی دارم از خارج از ایران زنگ میزنن، حالا به خاطر تحریم‌ها یه جوریه که حالا شبکه‌های ما رو نمیتونن ببینن و تنها دلخوشیشون از صفحه اینستاگرامی پرسپولیس، هم بازی رو نگاه می‌کنن، کلی از گزارش رو تعریف کردن و اینکه این برنامه‌ها رو یه جوری احساس غرور بهشون میده دیگه. حالا توی کشور عزیزمون که حالا نگاه میکنن مردم، ولی این یه امیدیه که بچه‌هایی که از اون ور دارن نگاه میکنن. یه سلامی هم باز ویژه عرض میکنم خدمت همه کسایی که بیرون از ایران دارن برنامه ما رو میبینن. دقیقاً همینطوره. ما کلی پیام محبت آمیز داریم میگیریم از هوادارامون که بیرون از ایرانن و طبق گفته شما که کاملا درست بود، خیلی کمتر میتونن بازی پرسپولیس رو مستقیم ببینن به خاطر حالا اتفاقاتی که تو این مدت افتاده و تنها پنجره و رسانه‌ای که دارن همین باشگاه پرسپولیس. آقا مهرداد، خیلی می‌خوایم امشب پر انرژی باشیم. بله. همین الان یه قول و قراری با هوادارمون بذاریم، همه اتفاقاتی که تو این 7-8 روز افتاده رو میذاریم کنار. ما چند روز دیگه بعد رقابت‌های دور گروهی جام باشگاه‌های آسیا لیگ قهرمانان رو دوباره استارت بزنیم. همه حواسمون دیگه میره اونجا با انرژی مثبت، ان شاءالله که بتونیم از گروهمون هم صعود کنیم. خیلی نکته بسیار ریز و موثریه. ببین فوتبال کسایی برندن، چه از بازیکن‌ها چه هوادارا، کسایی که آقا زمانی که باخت به هر دلیلی اتفاق میفته سریع بتونن رد شن ازش، خودشون رو ریکاوری بکنن. و ما واقعا اینجوری بود که حالا روز دربی خود من خیلی ناراحت کننده بود. یه بار دیگه هم ویژه تشکر میکنم از بچه‌هایی که اون روز در خدمتشون بودیم، حسن خام‌محمدی و آقا رضای جباری، که واقعا خیلی اینجا موندیم. بعدش برای ما خیلی سخت بود که بازی رو وقتی که حالا با پنالتی باختیم دوباره بتونیم به 10 دقیقه برنامه اجرا بکنیم. اینه که الان تیم ما 5 سال قبل یه شرایط خیلی ویژه‌ای داشت و دیدیم که ما قهرمان نشدیم. اینو سالهای سال به نظر من یه الگوی بزرگن هوادارهای پرسپولیس برای همه کسایی که فوتبال رو نگاه میکنن، که ما قهرمان نشدیم و با تفاضل گل با ایستادن و تشویق کردن، کتککاری نکردن، همدیگر رو نزدن و دومین بارم تو فینال جام باشگاه‌های آسیا ما این اتفاق افتاد. دوباره نه کتککاری شد، وایسادن، کلاه از سرشون برداشتن، تشویق کردن. من به عنوان یه پرسپولیسی میبالم به طرفدارای پرسپولیس، هرچند یه تعداد اندکی هم وجود دارن توی فضای مجازی که من به اعتقاد دارم که خود طرفدارا و خود طرفدارای واقعی میتونن با اون یه مقدار برخورد بکنن، جایی که فکر میکنن که تیمو دارن دوچار حواشی میکنن به یه بازیکنی که مورد علاقه شونه، دارن حالا یه جوری دوست دارن اونو بیارن، یه جوری تو کار خیلی چیزا دخالت میکنن. هوادارایی که مثل ما، یعنی منم خودتو هواداریم، تکلیفمون مشخصه، اینه که از تیممون حمایت بکنیم
من امروز هم 2 مهمون ویژه داریم. دلیلش هم اینه که الان شروع نکردیم، اینا بالاخره برای رویداد خیلی بزرگ خودشون رو دارن آماده میکنن. تازه هم کنار تیم هستن، سر تمرینشون تموم شده، تا برسن فکر کنم 7-8 دقیقه دیگه برسن که ان شاءالله گفتگو رو با یه نکته خیلی جالب گفتی. امروز یکی از بازیکنایی که قبلا سابقه پوشیدن پیراهن پرسپولیس رو داشت توییت کرده بود و گفته بود که ما از آسیا حذف شدیم و هوادارا با گل اومدن استقبالمون تو فرودگاه. بله. و متاسفانه چند شب پیش هم یه اتفاق عجیب غریبی افتاد که حداقل من سراغ ندارم و یادم نیست که همچین اتفاق مشابهی رو تجربه کرده باشیم. و واقعا این فرق مکتب پرسپولیس و بقیه تیم‌ها و هواداری پرسپولیس که واقعا فهیمن، واقعا دوست داشتنیان و به نظرم فصل جدید تو فوتبال ایران و تو ورژن هواداری شروع کردن که دقیقاً هم استارتش از چند سال پیش خورد به قول شما روزی که تیم نایب قهرمان شد، ولی همه وایسادن، دست زدن و تشویق کردن تا این تیم دستشو بذاره رو زانوهاش و بلند شه و امروز اینقدر پر افتخار باشه و بهش ببالید. دقیقاً همینه. و اینکه حالا اصلا کار ندارم تیم رقیبه، هوادار همه جای دنیا رو سر، چون اصلا بدون هوادار تیمی تیم نمیشه. واقعا صاحب تیم اینن. همیشه هم گفتم من این سنگای زیر رودخونه هواداران و باشگاه بزرگ پرسپولیسه و این برگایی که میاد و میره آدمای زیادی هستن، از جمله خود من با حالا سالها بازی کردم و یه روزی نیستم و این افتخارش برای من و خانواده‌م و بچه‌م و همسرم و اینا میمونه که خدا رو 1000 مرتبه شکر این افتخار هنوز که هنوزه با من همراهه و من کلی عشق میکنم. بریم یه آیتم بازیکنایی که خریدیم. به اعتقاد من تک تک بازیکن‌ها رو میتونم من باش آنالیز بکنم به عنوان فنی که تک تکشون خیلی خوب بودن تو تیمایی که بازی کردن. بریم این آنالیز رو ببینیم برگردیم. کلاه احسان پهلوان رو داریم، بریم ببینیم و برگردیم. چقدر این بچه محجوبه، بریم نگاه کنیم برگردیم. بالا میزنه و گل این رو به تساوی میکشونه. 3-3 مساوی. عذاب و شهرآورد فوتبال اصفهان. نگاه کنید هنرنمایی این نوجوان زوباهن رو. احمدی هم به نظر برخورد کرد. یه گلزن هم نتونست کاری رو انجام. دوباره کاوه نزدی. یه پاس به جلو و یه اشتباه بزرگ توی دروازه. گل برای تیم زوباهن. مکویان این دفعه اشتباه کرد و دروازه تیم استقلال باز میشه. احسان پهلوان رنده گل برای تیم زوباهن. آروم آروم از خط دروازه عبور میکنه و اینم هوادارهای تیم زوباهن که به نظر میرسه توی این چند سال اخیر این استفاده که اونا رو ببره. یعنی محمدی کلمه تو سر توپ موقعیت این ضربه که وارد دروازه شاهین میشه در دقیقه 26 دست به کمر ایستادن همه بازیکنان شاهین شکار کرد و ضربه میزد. خاطر محمدی به وجود اومد کرد شکار همکاران خودمون باز نمون. پهلوان حالا ضربه رو میزنه. فرصت برای زوباهن توی دروازه گل برای زوباهن. باز هم روی شوت از راه دور احسان پهلوان. ارسال میکنه و توی دروازه گل برای طرف گل مساوی بالاخره زده شد با زحمات فراوان.
پوشان ترکمنسازی در برابر دفاع مستحکم و چند لایه گسترش پولاد بالاخره ترکمنسازی گل مساوی رو به ثمر میرسونه. تنها تمرکز گسترش پولاد روی کارهای دفاعی بود. بیام این ورتر. خب برگشتیم. آیتم ویژه احسان پهلوان رو دیدیم. بله. آقا مهرداد، خیلی هم میگن این بازیکنان که میان ممکنه سخت بتونن خودشون تو ترکیب اصلی جا بندازن. خود شما، من یادمه زمانی که اومدی پرسپولیس 2 تا رقیب خیلی قدر داشتی، 2 تا بازیکنی که سالها بود بودن یه جورایی، چون جواد منافی هم جواد تازه منافی هم برگشته بود و تو اوج بله. فوتبالش بود. البته خب یه بچانسی آورد اون تصادفه، ولی خب مشتبه محرمی بود، آقا رضا شاهرودی بود، جواد منافی هم بود و شما به عنوان یه چپا اضافه شدی. بله. چجوری بود وقتی که این پیشنهاد بهت شد؟ به این فکر کردی که خب من برم اونجا ذخیره میشم، چرا برم مثلا؟ همین چیزو تجربه کردی؟ خب این 100% خب یه بازیکنی که میخواد توی تیم بره، حالا غیر از علاقه‌اش، حالا من دقیقاً یادم میاد که شبی که قرار بود، چون تیم پاس اون موقع مدیراش نمیخواستن منو، میخواستن بدن به یه تیم دیگه، نمیخواستن به پرسپولیس بیاد و من خیلی تلاش کردم خودم، مثل سرلکی که الان گفته من پول رضایت‌نامه‌مو خودم میگیرم، یعنی واقعا این شکلی بود و من زمین و زمان رو به هم دوختم که آقا من جز پرسپولیس جای دیگه نمیرم. و یه روز قبلش اون موقع لباسای ما لباسای یه شکل نبود که بدن، تازه حالا با اینکه این همه بازیکن ملی داشتیم هنوز جا نیفتاده بود. آره من رفتم منیریه، خدا رو گواه میگیرم، پیرن قرمز، شورت قرمز، ساق قرمز و کتونی دیادرای قرمز، و من بهتون بگم شب تا صبح نخوابیدم، یعنی باورت نمیشه، ولی انقدر ذوق و هیجان داشتم که خدا میدونه. و اون موقع یه پیکان داشتم، با پیکان اومدم تو، خجالت، البته خیلی زودتر اومده بودم، پیکانو بردم خیلی عقب‌تر، گوشه که اصلا فکر نکنن مثلا این ماشین مال منه، نه اینکه حالا خجالت بکشم از این. خب گفتم حالا پرسپولیس، شأن پرسپولیس حفظ شه، این شکلی فکر میکردم. میخوام بگم انقدر منو ترسونده بودن روزنامه ها، حالا اون موقع سایت و اینجور چیزا نبود، که آقا کجا داری میری آقای میناوند، جایی داری میری که 3 تا چپا داره فلان داره. ولی من واقعا به یه امید اومدم و خیلی دوست داشتم بیام بجنگم و این اتفاق هم افتاد. کنار جنگیدن کنار رضا شاهرودی، آقا مجتبی محرمی جوری شد که آقا مجتبی محرمی رفت دفاع، یعنی دفاع وسط بازی کرد با آقای رضا شاهرودی، یا آقا رضا اومد چپ، من یه خط اومدم جلوتر. یعنی میخوام بگم که الان چیزایی که دارم میبینم تحمیل کردی دیگه، چی رو؟ خودتو تحمیل کردی 100% اصلا همینه. و اینکه الان من توی فضای مجازی چیزایی رو میبینم واقعا نمیتونم بپذیرم که آقا فلان بازیکن اومده بس فلان بازیکنمون نباشه. نه این نیست. اصلا شاید شما تو هر پستی، همه جای دنیا اینه که شما 2 تا یا مثلا یه بازیکنی که چند پست است تا 3 تا بتونه هم پست باشه. و اینجا ما هم لیگو داریم، هم حذفی، هم آسیا و بعد بلند مدت فکر کنیم. دقیقاً همینه. فکر نکنیم. دقیقاً همینه. و اینکه ما حالا میدونم، میگم حالا یه سری آدمایی که مینویسن شاید من خودم ناراحت میشم، میگم آقا بازیکن ببینه شاید ناراحت بشه، یا بحثای زیادی بوده که آقا فلان بازیکن رو نمیخوان، فلان بازیکن رو میخوان. آقا من به عنوان یه هوادار باید اجازه بدم، چون فردا روزی اگه اتفاقی بیفته مهدی جان، فقط آقا یحیی گل محمدی باید صحبت کنه و دفاع کنه از خودش. پس الان این اجازه رو به یحیی گل محمدی بدیم که آقا تیمشو خودش ببنده. حالا هرچند ما خریدایی که داشتیم شاید 2-3 تا خرید دیگه بودن که من اعتقاد دارم اینجا اومدن عشق میخواد. آقایونی که اینجا قرار بود بیاین الان نیومدین، لیاقت نداشتین این پیرنو بپوشین. یعنی انقدر به صراحت میدم. و اینکه آقا شما پرسپولیس اولش که میایین قرارداد ببندید 5 میلیارد جلوه، یعنی شما همینجوری مثلا اگه 7 میلیارد میخوای بگیری 5 تومانش اسم پرسپولیسه. همه جا هم همینه. شما میگن آقا بریم منطقه فرشته خونه بخریم. منطقه فرشته چند تا مگه منطقه فرشته داریم؟ پرسپولیس مگه چند تا داریم؟ بس یه دونه داریم. و اینو واقعا بگم که اون آدمایی هم که اومدن حقشونه، بازیکنایی که تو پرسپولیسن حقشونه که بهترین رقم قراردادو بگیرن. یعنی اینو من واقعی میگم، چون اینا 5 سال شادی به ما دادن. ولی اینی که مثلا یه سری آدما خیلی بازارگرمی میکنن و من انقدر اینجا میدادن انقدر، الحمدلله این بازیکنایی که اومدن حداقل اینو نشون دادن. یعنی خیلی دعوا و درگیری اتفاق نیفتاد. خیلی راحت اومدن. دقیقاً. پس هم رفتن. آقا مهرداد، قبل از اینکه صحبت بکنیم در مورد تک تک بازیکنانی که گرفتیم و پست به پست بریم جلو، من خیلی دوست داشتم بدون واسطه رو به همین قاب با هوادارامون صحبت کنم به عنوان کوچکترین عضو خانواده چند 10 میلیونی پرسپولیس.
من مخلص همتونم هستم. تو رو خدا دنبال بازیکن‌ها نباشید، چون فقط این پرسپولیس و ما هوادارا هستیم که میمونن. بازیکن‌ها میان و میرن و به دل نگیرید رفتنشون و همون جوری که خیلی‌ها رفتن و خیلی بهتر جایگزین شد و این پرچمه همیشه بالا موند، اصلا دلبسته بازیکنامون نباشیم، هرچند که برامون خیلی عزیزن، هرچند که خیلی زحمت کشیدن، اما ما یک تیمیم. البته ثابت کردن بازیکن‌ها دقیقاً شما الان 5 سال این بازیکن‌ها برای ما ببین الان که الان مهمونایی که داریم خود آقای پهلوان میاد و آقای آرکسی میاد، ببین یه بازیکنی میاد اندازه 5 سال 3 سال 2 سال خودشو نشون میده، سرش آسیب میبینه. خیلی از این بازیکن‌ها روزایی که پنجره‌مون بسته بود نرفتن، یعنی این میمونه تو دل من، عشق میکنم باش. دقیقاً میخوام همینو بگم، ما یادمون نمیره که شجاع خلیلزاده 2-3 فصل داره با مصدومیت بازی میکنه. آقا سید چجوری داریم اون تیمو جمع میکنه، کمال کامیابینیا با کتف شکستش، احمد نوراللهی، علی علیپور، همه زحمت کشیدن و واقعا اینا به قول شما خودشون رو تو قلب ما بیمه کردن، گارانتی کردن. محمد دقیقاً میگم. و من روی صحبتم با اون بازیکنای بود که میان و سری یادشون میره که کجا بودن و کجا اومدن و کجا میخوان برن. چون یه چیزی هم که به من ثابت شده، همه اونایی که قلب هوادارهای پرسپولیس شکستن و رفتن اصلا سرنوشت خوبی نداشتن. من که حالا دقیقاً من جزو اون خوششانسایی بودم. ببینید میگم این شما با دل خوش رفتی، هوادارا بعد دعای خیرشون بدرقه راه. حالا بگم من میگم با رفتنم من 1 ماه مونده بود داداش قراردادم تموم بشه. خب آقای عابدینی هست، ان شاءالله که هر هستی موفق باشی. برای من که خیلی عزیز بودی، کاربلد بودی. 1 ماه مونده بود من میتونستم قراردادم تموم بشه به عنوان بازیکن آزاد، اون پول بزرگو بگیرم، ولی من موقعی رفتم که این پول به باشگاه من برسه. میتونید آقای عابدینی هست میتونه بگه. و برای پرسپولیس شاید من پولی که باید بهم میرسید نقداً بهم میدادن، من 6 ماه بعد گرفتم، ولی با اون پول کلی بازیکن ما اون سال خریدیم. حتی خود علی کریمی رو گرفتیم، بهروز رهبری فر می‌خواست بره نگرش داشتیم، خیلی از بازیکن‌ها اتفاق. این وظیفه منه، این کمترین کاریه که من میتونم در مورد باشگاهام بکنم. و اینی که حالا اسم میارم آقای مهدی ترابی، زحمت کشیدی رفتی، ولی من خودم خداییش خیلی دوستش دارم، بچه بسیار خوبیه. ولی اینی که آقا یه جایی اصلا شما این پولو ندادن، 8%، 10%، اصلا 50%. شما با رفتن دیگه پول باید به باشگاه میرسی. چون شما اگه تو سایپا بودی، چون سری آخرم آقای ویلموت بود، شما دعوت به تیم ملی نشده بود مهدی ترابی با تمام توانمندی که داشت. و تو کرونا هم که بازی ملی نداشتیم، یعنی اگه ایشون تو سایپا بود شاید دیده نمیشد. اومد اینجا دیده شد رفت. و این به نظر من مطمئناً میتی به این چیزی که من میگم، چون دوستش دارم، چون سالها میخواد فوتبال بازی کنه، آرزو موفقیت میکنم به عنوان پرسپولیسی، باید بشینه بره توی اتاق درو ببنده، به قول قدیمی‌ها به کاراش فکر بکنه و بدون فکر بکنه که آقا این کاری که کرد به نظر من حرفه‌ای نبود. هر چند شاید باشگاه تو اون چیزم پول داشته، اصلا فراموش کردن. اون بنده هم غیر حرفه‌ای اومده توی قرارداد بازی کننده بود اصلا. دقیقاً. ولی آقا مهدی خودت چی؟ خودت قلباً چی؟ خودت قلباً باید این اتفاق رو رقم میزدی. امیدوارم، من مطمئنم که تو بالاخره تو این چند روز آینده باید حرف بزنی، باید در مورد این چیزایی که گفتیم، چون با گلای 3 امتیازی که زدی دل ما رو خیلی شاد کردی. میگم من خودم قلباً خیلی دوستش دارم، ولی این اتفاقا قلب رفتن داریم تا رفتن دیگه. به نظرم مدل رفتن خیلی مهمه. بیرانوندم رفت. دقیقاً علی بیرانوند موند تو روزایی که پنجره بسته بود، تو روزایی که بهش نیاز داشتیم موند و واقعا هواداران با همه وجودشون بدرقش کردن. بعدش هم یه جایی بی‌معرفتی هم کردیم به آقای بیرانوندی که ما سریع گفتیم آقا ما جانشینت هست، تو اگه بری هم دوچار مشکل نمیشیم، که شدیم که اگه واقعا تو ضربات پنالتی شاید اگه بیرانوند بود شاید میتونست عملکرد خوبی داشته باشه، ولی هرچند رادو اما حالا گل خورده ولی رو سر ما جا داره. ولی دقیقاً حالا اصلا ایرادی هم حتما بگیم. من می‌خواستم فقط اینو تکمیل کنم که فرق است بین بعضی از بازیکن‌ها و بعضی از بازیکن‌های دیگه. بعضی اسطوره میشن، ماندگار میشن و میشن بخشی از بدنه باشگاه پرسپولیس و بعضی فقط رهگذرن. دلمون رو به اون رهگذرا شاید خیلی از رهگذرا 4-5 سال هم بودن ولی رهگذر بودن ولی یه آدمی هم بوده 1 سال بوده ولی تو دل هوادار نشسته و هنوز یادش میکنن. بریم آرکسی رو ببینیم با گلایی که زده رو برگردیم. ولی بلند بروی دروازه، یک ضربه توی دروازه
گل مساوی برای نفت. رحمتی تسلیم میشه و روی این ضربه کورنر فوق‌العاده کار میکنن یاران نفت. 2-2 مساوی. یه بازی تماشایی و زیبا رو داریم تماشا میکنیم. نفت به گل مساوی میرسه. ارسال بلند و این هم ضربه سری که وارد دروازه رحمتی میشه. آوازم روی ضربه آزاد مستقیم عیسی آل‌کسی میزنه و توی دروازه گل برای صنعت نفت. چی شد اونجا اصلا؟ چقدر راحت رفت توی دست. چی شد اونجا و کی اشتباه کرد؟ آنتونی کاملا آره دیگه انصافا خوش به توپ چی کار میکنه اونجا مدافع شهر خودرو. قریشی اومده جلو، اهل شاه اومدن جلو و از اول سرخوشون استفاده بکنن با پای چپ و گیر اول فرصت برای نفت و گل و گل توی دروازه. پیکانی رو میزنن مدافعین گلگهر. اشتباه هست آشوری. باز هم نفتی تا به تو افطار به روی دروازه. فرصت و توی دروازه گل اول رو صنعت نفت آبادان میزنه توسط عیسی آل‌کثیر. افسانی که انجام شد روی دروازه گلگهر تبدیل میشه به اولین گل صنعت نفت آبادان. تهران و حالا از این جناب تیم پیکان بریم با این فرصت چه گل خواهند کرد و توی دروازه گل. همون کاری که پیش بینی میشد آل‌کثیر موفق شد که در یک ضد حمله دروازه تیم ریال پیرسون در دقیقه 44 باز کنه. دقیقاً تاکتیکشون که بارها در زمین حریف درصد جواب داده در این دیدار هم بازیکنان ترکتور از احسان حاج صفی پاس نچندان جالب که زیر پای حجت تقویی را بار دیگر پیکان و ضربه از روی دور اخباری اشتباه محمد رضا اخباری در گرفتن توپ و گل برای پیکان. داره کثیر دروازه ترکتور رو باز میکنه روی یک ضربه از راه دور. اخباری در کنترل توپ گرفتن توپ موفق نکرد و به ریبان داره کثیر موفق گلزنی میشه. پشت توپ عیسی آل‌کثیر دورخیز میکنه. ضربه آل‌کثیر و توی دروازه یک بنده صنعت نفت آبادان بدون اعتراض شاهینی‌ها میگن دو ضرب شده و گل پذیرفته نیست. به هر دو پای عیسی آل‌کثیر برخورد کرد یافته اعتراض شاهینی‌ها. ببینیم به چیست. آیا نداور فکر کنم گل رو پذیرفته از دقیقا مثل محمد نوری فکر می‌کنم شد. می‌گردیم که دروازه تیم فوتبال فولاد خوزستان باز میشه. میزنه فرصت برای صنعت نفت برای نفتیا پشت محوطه جریمه فرصت برای نفت آبادان باز یا نور خیلی فکر کنم رومانو. خب شبتون بخیر. دو تا مهمون درجه یک و دوست داشتنی، دو تا از بازیکنان جدیدمون به اون اضافه شدن، عیسی آل‌کثیر، احسان پهلوان. دیگه عیسی فکر کنم تو بزرگتری، دیگه شروع کن. با سلام خدمت شما و همچنین بینندگان عزیز، پرسپولیسی‌های عزیز در خدمت شما هستیم. احسان بسم الله الرحمن الرحیم. منم سلام می‌کنم خدمت شما و همه هواداران پرشور پرسپولیس. چقدر هم خدایی بچه‌های بسیار بسیار شخصیتی، بسیار خوب. دلیل دارم برای این حرفم، چون خب حالا ما عیسی رو که خیلی وقت بود منتظر بودیم، یعنی اصلا طرفدارات منتظر بودن بیاد. خب احسان هم که این ور اون ور صحبت کرده بودیم در موردش. خیلی بچه خوب. اینکه یه بچه 2 ساله هم داری، تو هم ازدواج کردی که تو خیلی وقت ازدواج کردی. نه من در شرفم.
در شرفی؟ در شرف. خب از خدا رو شکر، خدا رو شکر. حس و حالتون رو دوست دارم بپرسم از اینکه می‌خواستیم بیایم پرسپولیس، چجوری گذشت بهتون؟ حستون چی بود؟ آره دیگه دوباره دارن حس پرسپولیسی بودن که یا حالا چجوری بگم، عاشقی که به عشقش میرسه. واقعا اینو از ته دلم میگم، همه هم میدونن. حالا نیازی نیست من الان ثابت کنم. از بچگی خیلی بارها بودم ثابت کردم و عاشق پرسپولیسم. جزء خوزستانیایی که اونجا اکثر استقلالی آره اکثرا استقلالی هم و تو اونجا اون وسط اومدی. آره داداش منم که حالا این حرف من بزنم نه حرفو نزن ببین راستشو بگو. نه دیگه راستشو چی که همه میدونن این حرف دیگه. کلیشه‌ایه خب، ولی با وجدانم میگم، دروغم نمیگم، از کسی هم که ترس واهمه ندارم. من از بچگی پرسپولیسی بودم، داداشام میدونن، نشون به اون نشون من پادگان رفته بودم 1 سال پیش بود با بازیکن ماشین سازی الان قائم اسلامی خواه، دو تایی زیر آفتاب نشسته بودیم، بعد سربازا از رومون رد میشدن. گفتم ان شاءالله 1 سال دیگه ما میریم پرسپولیس. همین هم شد. اون سربازه اگه باشه حالا هم میاریمش تو خط. بیاریمش تو خط عالیه. نه بازیکن بازیکن تراکتور بود. آره. تو اصلیتت کجایی؟ ما بوجنوردی هستیم. بوجنور، خراسان شمالی. به به. بزرگ شده مشهد. به به. آقا مرتضی من خیلی دوست دارم ببینم این 2-3 روزه چجوری گذشته، برخورد مردم تو خیابون چجوری بوده؟ حالا خب بیشتر سعی میکنیم تو خونه باشیم. چند روزه هم که حالا تمرین بوده، تمرین هم یه ذره فشرده است، بیشتر حالا تو خونه بودیم. ولی خب برخورده حالا پرسپولیسیا که میبینن حالا برخورده گرم، اما ازشون انرژی میگیریم، برخوردهایی با ما میکنن که خیلی خوشحال کننده است واسه ما. امیدوارم که توی لیگ قهرمان آسیا بتونیم نتایج خوبی بگیریم که مسلماً هم میگیریم و بتونیم جواب خوبیای تماشاگرها رو بدیم و با بردامون خوشحالشون کنیم. اصلا شما چی؟ والا خب اصلا اومدیم اینجا، اصلا یه جو بود، واقعا باشگاه بزرگیه. من همیشه آرزو داشتم بیام پرسپولیس. فکر می‌کردی این همه یهو؟ من باورتون میشه من بچه که بودم مادر پدرم اصلا از 8 سالگی برای من برنامه غذایی جدا گذاشته بود. اینقدر پدرم به من میگفت فوتبال، فقط فوتبال، درس رو بذار کنار. اینجوری بودن اینقدر. دیگه از بچگی دیگه دنبال فوتبال بودم. من فکر کنم از 8 سالگی شروع کردم. شروع کردی تو همون بوجنود؟ آره نه مشهد بودی. آره. خب بعد شروع کردم و دیگه بعد تیم ملی نونهالان بودم، نوجوانان، جوانان، امید، دیگه رسیدیم به یعنی همه ردارم بودی. بعد جفتتون هم با آقای یحیی کار کردین؟ شما فکر کنم احسان کار تو کار من نه. تو زمانی که چیز بودی فقط با علی کریمی کار کردی. آره. خب علی آقا کریمی و علی آقا دایی هم کار علی آقا دایی هم کار کردی ولی با آقای یحیی کار، ولی تو کار کرده بودی. من 3 سال زبان کار کردم، یه 6 ماه هم تو تراکتور. یعنی همه شاگرد خود بس کاملا با شناختی که داشته این کار کرده. تو هم که حالا حتما شناخت بود داشته که آره سالم فکر کنم تراکتور که آقای یحیی بودش نظر داشت. حالا اون قرار بود بریم ولی قسمت نشد چه با هم کار. من میدونم شما جفتتونم کسایی بودین که خیلی شرط و شروط نذاشتین. یعنی این خیلی چیز مهمیه. یعنی شرطی نبود. اما که تو رو که میدونم که برادرت بغلت نشسته بودی می‌خواستی حرف بزنی، برادرت هم اینجاست. خیلی دوسته. یعنی اصلا خوزستانی‌ها رو که من کلی عشق میکنم باشون تو با خوزستانی‌ها. ببخشید من ببینید برگردونه که 2 تا برگرد سوال کنم، یکیش برای آقای پهلوان، یکیش برای عیسی کریسیله. چجوری شد به من بگو؟ اومدنم؟ بله اومدنت و اینکه قرارداد و چون 1-2 روزه‌ای میگفتن میاد نمیاد. اومدن که میومدن. بله. حالا یه سری اتفاقات میافتاد که دیگه اون طبیعیه تو فوتبال، ولی خب منم نمیخواستم بیام داداشم. آره اینجا وایساده مثل شیر اینجاست، نمیشه حالا بگیریمش، ولی بعداً ازش یه ویدیو میگیریم که بذاریم. خیلی باعث اومدن تو پرسپولیس. خب آره الان میگم کلا خانوادتا طایفتا ما پرسپولیسی هستیم. آره طایفه‌ای هستیم. آره طایفه‌ای هستیم، همه پرسپولیسی ان و یه آرزوی بچگی بوده. تمام انگیزه و تلاش من شاید اگه یه پیشنهاد اروپایی بود من پرسپولیس رو ترجیح میدادم. خیلی وقته که ما خوزستانی نداشتیم تو پرسپولیس. آره درست میگم به تک و توک بعد از خیلی وقته سراج و که حالا خوزستانی بود، نعیم سعداوی و اینا. خیلی خوشحالم چون من اصلا اون خطه داشتیم اومدن رفتن مثلا خیلی نبودن. مثلا مهدی دقاقله رو داشتیم تا که من یادمه. آره ولی خیلی بازی نکرد، مصدوم شد و اینا بازی نکرد. احسان شما چی؟
منم والا من کلا تو یه هفته کارام اوکی شد. یعنی آقای یحیی بهم زنگ زد، منم با آغوش باز سری پذیرفتم اومدم پرسپولیس. شماره 10 میخوای بپوشی یا نه؟ والا حالا نه خودت حالا چه دوست داری چی من میپوشی؟ فعلا برای آسیا میگفتن که چون شماره ها رو داده بودن. بله 14 رو انتخاب 14 رو انتخاب کردی که بازیکنای آره محمود خان خوربین، محمد نوری، بله پوشیدن. حسن شیر محمدی. چرا 7 دوست داشتم که 7 فکر کنم بایگانی شده اگه اشتباه نکنم. ولی اون 7 به نظرم اون 7ایه که الان اون بنده خدا بیامرز برزیلی که ان هر جا هم هست که من فکر کردم برادرش اصلا فرستاده بودن اینجا، خودش نبود. چی بود اسمش؟ جونیورو. 7 واقعا به نظر من میشه. یعنی من به عنوان پرسپولیس احساس میکنم شما آبروی 7 رو نگه میداری و امیدوارم این اتفاق بیفته هرچند دیگه بایگانی. باعث افتخار منه اگه 7 رو بتونم کنم. شیشه به علاوه 1 هم داریم تو ایران، این شده قدیمی بود. نمیشه شیشه به علاوه 1. 2 به علاوه 5 داشتیم. حمید اسری 2 به علاوه 5 همیشه آقا میپوشید قبلا. ولی شیشه به علاوه 1 هم نمیشه. یعنی اینجوری نه خود رقم 7 من دوست دارم. خود 7. خب ان شاءالله که حالا 7 رو برداشتی و آره. من یه چیزی رو که از عیسی بپرسم، لیگ 1 آقای گل شد. آره آلمینیوم. خب توی آلمینیوم. آره. بهترین جایی هم که بازی کردی به نظر من اونجا بود دیگه، نه؟ خب دیگه نه یعنی چهره شدی بازیات. آره از اون سال من حالا یه سالم استقلال اهواز بودم اونجا هم، حالا اونم خیلی خوب بود واسه من. سال خوبی بود ولی توی آلمینیوم بهتر از استقلال اهواز بودی. آقای گل که شدم اومدم نفت تهران، 3 سال نفت تهران بودم. بله. بعدش پیکان و نفت آبادان، الانم پرسپولیس کبیر. به به. خیلی خوبه. اصلا اوناست که آره خودشو جا میکنه. آره معلومه. یعنی من میدونم. آره معلومه. خیلی زود. دقیقاً بعد زود اولا جنوبی‌ها اینجوریان دیگه. زود البته مشهدی‌ها هم اینجوریان. مشهدی‌های عزیز یه موقع چیز نشه مشهدی‌ها زخمشون دیر باز میشه. بله. دیر باز میشه ولی باز شه دیگه هیچ رفته. وینگر پست تخصصی، چون ماشاءالله تو ذوب‌آهن همه جا بازی می‌کردی. من بالا بازی‌ها رو می‌دیدم، مثلا کلا علاقمند بازی‌های لیگم، یعنی شاید حالا اروپایی رو انقدر نگاه نکنم، تمام بازی‌های لیگو نگاه می‌کنم. همه جا تو اون وسط بازی کردی. الان وینگر چپ اینجا بله فکر می‌کنم بعد استفاده بشه. بله. خود نظر خودت چیه؟ خب من گلزنم هستی دیگه، یعنی جوری. خب کلا امسال حالا شرایطی، ولی خب سالهای قبل همیشه 5 تا 6 تا یه فصل 8 تا زدم، 3 تا تو آسیا زدم، چمپیونز لیگ زده بودم. همون سال 2016 هم بود، تو با آقای یحیی اینا ما رفتیم بالا از گروهمون، بهترین تیم کل مسابقات شناخته شدیم، مقدماتی اومدیم بالا، خوردیم به جایزه هم گرفتی. من تو نظرسنجی AFC بهترین بازیکن سال 2016 شدم. خب اینم خودش افتخار خیلی بزرگیه. جفتتون هم به پرسپولیس گل زدید. غلط کردیم. تو نزدی؟ ها تو ولی گفتی چی؟ غلط کردی. نه تو تیمی که بودی. نه یه گل خیلی خوبم بهمون زد. خب آره. از اون شوت‌ها امسال هم می‌خوایم ما. ان شاءالله تو آسیا استارتشو بزنیم. ان شاءالله امید خدا. و این که آقا مداد حس می‌کنم این صندلی می‌خواد بیفته. نه داداش من اینجا حواسم به تو، اینجا همه پشت گرفتن. داداشت هم اصلا یه پا تو بذاری زمین ستون کنی بهتره. قرار شده که حالا ما استودیومون رو کامل آوردیم اینجا و قرار شده که حالا با بازیکنایی که ماشاءالله اضافه شدن، بازیکنایی که برای ما زحمت کشیدن، جایی رو داشته باشیم تو شأن باشگاه پرسپولیس باشه. و توی سعادت آباد یه گروه جایی هست که استودیوهای مختلفه و خیلی هم حرفه‌ایه. امیدوارم که از این به بعد ما برنامه‌مو همینجا ضبط بکنیم که شأن و منزلت باشگاه پرسپولیس باشه. تو گل نزدی، تو وقتی که گل زدی تو جاتون پیشنهاد استقلال داشتین؟ نه سالی که آقای شفر بود حالا صحبت‌های شد. آره خوب خوب داره میگه، ازی پوسی میاد. تو چی؟ منم یه سال داشتم ولی خدا رو شکر نرفتم. خدا رو شکر نرفتی. اینا حالا من به عنوان با احترامی که برای استقلال 100% آره داریم. انتخاب یه چیز طبیعیه. بله خود استقلالی هم استقلال رو دوست دارن. ما هم پرسپولیسیا پرسپولیس دوست داریم. 100% سوالی. آره من فقط میخوام بچه‌ها اون آیتم معرفی بازیکن‌های جدیدمون هم باز آماده کنن، خیلی آیتم جذابه. آره حالا صحبتامون هرچند ما وقت کم داشتیم میتی، اینو بهتون بگم. اون خیلی کوتاهه ولی به نظرم خیلی جذابه، چون اولین بار هم از تو ایران همچین اتفاقی افتاد. نمیدونم بچه‌ها بتونن دوباره ما الان می‌خوایم بریم سرلک رو نگاه کنیم. اولا که
ما دو تا از عزیزامونو که گفتیم اینجا، خود آقایی باید می اومد که حالا سعید آقایی عزیز، حامد لک باید می اومد که حالا نشد دیگه. گفتیم آقا دو بچه‌ای که اومدن و آقای سلکی که امروز قراردادش بسته، بریم معارفه‌شو ببینیم برگردیم. تبریک میگیم حضور تو پرسپولیس. حالا بعد از چند روز پر استرس، خودت بگو از عقد قراردادی که با باشگاه داشتی. خب خدا رو شکر خیلی خوشحالم که به باشگاه بزرگ پرسپولیس پیوستم. خب این هدف و آرزویی بوده که از بچگی دنبالش بودم و تو این مسیر خیلی سختی کشیدم و از خدای خودم واقعا خدا رو شکر میکنم و ممنونم به خاطر اینکه تونستم به رویایی که داشتم دست پیدا کنم. جا داره از هوادارمون تشکر کنم، تو این چند روز خیلی لطف داشتن به من، ولی خب یکم طول کشید به خاطر رضایت‌نامه‌ای بوده که حالا دردسر نه، ولی خب به خاطر تایم کاری بوده که طول کشیده بود و خدا رو شکر تموم شد. تونستم که به پرسپولیس ببندم و از این بابت خیلی خوشحالم. به هر حال به تیم اومدی که 4 دوره پشت سر هم قهرمان شده، رویای 5 قهرمانی متوالی رو هم داره. فکر می‌کنی که چقدر بتونی کمک کنی به اهدافی که پرسپولیس با یحیی گل محمدی داره؟ خب اول جا داره که از آقای یحیی تشکر کنم به خاطر اعتمادی که به من کردن. مطمئناً باید با اون عمل کردم بتونم جواب اعتماد ایشونو بدم و مطمئناً کار خیلی سخته، هوادارا خیلی توقع دارم و خب همه تلاشمون رو می‌کنیم که دل میلیون‌ها هوادارمون رو شاد کنیم. هواداری پرسپولیس منتظر بودن که میلاد سلک قرارداد ببنده. خب این اتفاق امروز افتاد. چه صحبتی داری با هواداری که تو این چند روز میدونم تو فضای مجازی هم خیلی پیگیرت بودن، خیلی پرس‌وجو می‌کردن که به کجا میرسه کارت؟ خب خیلی لطف داشتن این چند روز، ممنونم ازشون واقعا و اگه نتونستم حالا پستی چیزی انتشار کنم به خاطر این بود که منتظر بودم 100% بشه، ولی بابت این موضوع ازشون تشکر میکنم که دنبال کردن و نهایت تشکر رو دارم ازشون و همه تلاشام میکنم که بتونم دل همه‌شون رو شاد کنم و با نتیجه خوب ان شاءالله و قهرمانی در سال آینده جواب محبتشون رو بدیم. مشخص شده که چه شماره پیراهنی به تن می‌کنی؟ اصلا شماره مد نظر داری؟ خب من این چند سال اخیر شماره 6 میپوشیدم باشگاهی که بودم و فکر میکنم امسال شماره 66 رو بپوشم. مرسی، برات آرزو موفقیت می‌کنیم، ان شاءالله که روزای خیلی خوب تو پرسپولیس داشته باشی. ممنون از لطف شما، مرسی. خب خیر مقدم میگیم به میلاد سرلک عزیز، یکی از خریدای خوبمون که امروز پرسپولیسی شد و خیلی هم تلاش کرد، مثل این دو تا دوستی که اینجا کنارمون نشستن خیلی تلاش کرد که پرسپولیسی بشه. من این نکته رو بگم قبل از اینکه صحبت‌ها رو دوباره شروع کنیم، برای اینکه عضو کانون هواداران باشگاه پرسپولیس در اپلیکیشن بشید زودتر اقدام کنید، چون فکر کنم 7-8 روز دیگه فرصت دارید برای این کار تا تو قرعه کشی گوشی هوشمند شرکت داده بشید. کلی هم محتوای جذاب اختصاصی براتون در نظر گرفته شده که فقط این محتوا رو آقا مرتاد کسایی که عضو کانون هواداران باشگاه در اپلیکیشن رسمی باشگاه هستن میتونن ببینن. عیسی جان چند روز دیگه بازی آسیاییه. آسیا تا حالا بازی نکردی تا اونجا که یادم میاد. الان آمادگی داری براش؟ کلا این بازی‌ها رو چجوری می‌بینی؟ 100% شک نکنین با تمام وجودم و انشالله که مطمئن باشیم مثل ثمر هستم. نه این که 100% که هستی آره. که نه ما خیلی بود حساب کردیم. آره. بعد گل بزنی ما رو ببری بالا. آره. انشالله و این که حالا تراکم، حالا ان که علیپور هم بمونه این اتفاق بیفته. من به نظرم حالا امروز هم با احترام زیاد به اوساگونا ان که هر جا هست موفق باشه. بالاخره برای تیم ما زحمت کشید، لباس تیم پرسپولیس رو پوشید. آرزو موفقیت می‌کنیم براش. یعنی الان یه جورایی فکر می‌کنم علیپور هم بمونه، ما عبدی هم داریم. خیلی رقابت شیرین و قشنگیه. حالا هرچند خود عیسی اومده که توانمندیشو به نحو احسن نشون بده، خود احسان هم فکر کنم ما اون وسط خیلی نفرات زیادی داریم. من خودم رو مثال زدم، گفتم روزی که من اومدم بهم گفتن آقا 3 تا چپ‌های دیگه از کجا میری، ولی شما جفتتون هم احساس می‌کنم روح جنگیدن و حالا رقابت آقا مرداد هر کی بیشتر تلاش کنه با نظر کادر فنی. نه خیلی دوست دارم بیشتر در این مورد این صحبت بکنی که آقا مثلا اصلا شما فکر کن 4 تا فوروارد دیگه هم بود، نظر مربی بوده که عیسی کثیر اینجا بیاد و عیسی باید بجنگه. این در مورد جز اینم نیست، یه 5 تا مهاجم بودم باز من می اومدم باز می جنگیدم حقمو می گرفتم
و دیگه حالا بازیایی که مربی نظر داشته باشه بازی کنی بازی نکنی، ولی با تمام وجودم کار میکردم که حقمو بگیرم با بازی کنم. مسلماً هم هر مربی دوست داره بهترین بازیکنش تو زمین باشه. بعد جو تیم، شما رفتین سر تمرین شوخی با شجاع و کلی من کیف کردم که آقا چقدر تیم چقدر خوشگل پذیرفت و این خیلی چیز مهمیه. جو تیم. حالا من یه تشکر از بچه‌ها بکنم که روز اول من که رفتم سر تمرین، حالا شجاع یه پسر دوست داشتنی، حسین کنعانی زادگان، همه بچه‌ها، یعنی روز اولی که رفتم همه آقا سید، همه بچه‌ها روزی اولی که من رفتم اصلا احساس غریبی نکردم، انگار که 10 سال من تو این تیمم، همه با آغوش باز استقبال کردن و من از همه‌شون تشکر میکنم. بعد همه چی اوکی دیگه. بعدش هم حالا یه چیزی که الان هست، ما این شما خب بیشتر جایی هستی که گل میتونی بزنی، فکر کنم کنعانی دیگه رقصو رو باید بیاد کنار یه جوری با هم انجام بدن، چون این خیلی چیز مهمه. مهدی شیری آماده هم داریم تو این قضیه. مهدی شیری هم تو این قضیه خیلی آماده است. تو قضیه آره دیگه الان صحبت کردیم که گل بزنی از الان. همون روز اول حسین اومد سلام کردم. آره یعنی بس که سلام کردم گفت ایسا بریم. گفتم بذار امان به حسین جان. آره بعد درسته. بله حالا ما قبل از که در مورد مربی صحبت کنیم، در مورد خودت بگو که این ذهنیتی که داری، بالاخره اونجا ما امیری رو داریم، حالا که تو را بینی آلیشا هست، خیلی بازیکن‌های بزرگی داریم تو اونجا. تو هم اومدی اضافه شدی، تو هم تو خودت بالاخره باید کنار رفاقت رقابت هم داریم دیگه. خب 100% من اومدم به عشق هواداره پرسپولیس، به عشق اینکه ان من اینو بگم واقعا ما همه بدهکار پرسپولیسیم به خاطر یه قهرمانی تو آسیا. ان به امید خدا امسال بتونیم این قهرمانی رو کسب کنیم. منم همه هدفم اینه که ان به تیم کمک کنم، حالا چه من بازی کنم چه نکنم، اگر بازی کنم همه بهترین بازی من انجام میدم، همه تلاشم میکنم بهترین باشم و همیشه تلاش کردم تو هر جایی بودم بهترین بازی من انجام میدم، چون آدم به وجدانش بدهکاره دیگه. آدم وجدان داره. من همه تلاشم میکنم ان شاءالله صاف و صادق برای پرسپولیس بهترین بازی رو انجام بدم. ان که همینجوری انقدر رشد کنید، انقدر بالا برید، تیم ملی مملکتتون بازی کنید و میدونم که همین شکلی میمونید. یعنی البته بودن آدمایی که اومدن شاید شکلشون عوض شده، ولی شما مطمئنم این اتفاق میفته. بچه‌ها نظرتون در مورد کادر فنیمون؟ من که کار کردم باهاشون، من 3 سال ولی فقط با آقای یحیی کار کردی؟ با آقا داوود کار کردم. بعد با آقا افشین هم تو تیم ملی امید بودم. خب دیگه با آقا حمید نبودم. با آقا حمید نبود که بعد مغز متفکر هم از توی بله آقا کریم هم نبود. شما که همه دوست داشتنی ان. حالا با حمید خان من کار کردم پیکان. راست میگی، تو صحبت می‌کردم. آره با اونجا کار کردی باش. همه فوق العاده دیگه، اصلا نیازی به تعریف من نیست. بعد الان توی تمرینایی که دارین انجام میدین یه جوری احساس دارین که خیلی زود به تیم اضافه شدین و علاوه بر تاکتیکی خب بالاخره شما یه تایم صحبت کرد، حالا سعی میکنن، حالا چون ما تازه به تیم اومدیم سعی میکنن لحاظ روحی یا لحاظ تاکتیکی خیلی وقتا با ما صحبت میکنیم که زود بتونیم خودمون رو بخوریم. به نظرم هم زود هم میرسین، چون آدمای باهوشی هستین و اینکه الان تو قالب تاکتیک رفتن، چون همه فوتبال رو میدونن دیگه. فقط تو یه جایی که مربی از آدم چی میخواد، فکر کنم حالا تو چون حمیدو میشناختی، آقای مطهریو بوده، شما هم که آقای یحیی رو میشناسی، خیلی تو اون قالبه خیلی زود بتونید برید. بگیم آقا صحبت. یه تصویر الان روبروتونه، لوگوی باشگاه پرسپولیسه. الان که اینو میبینید چه حسی بهش دارید؟ کلا یاد چی میافتید و دوست دارید برای این تیمه، برای این لوگو، برای این عشق چیکار کنید؟ والا من یه خاطره بگم. ما بچه بودیم تو خیابونای مشهد با سنگ فوتبال بازی می‌کردیم. وقتی با سنگ یعنی چی با سنگ؟ با سنگ. بعضی ما توپ نبود. با سنگ بازی می‌کردیم. بعد آقا این خیلی خوبه ها. خودشه اصلا. این تو تیم الان اونجا اصلا خودشه. بگو. بعد با سنگ بازی می‌کردیم ولی اصلا می‌خورد به ساق پامون، اصلا درد می‌گرفت، اصلا نمی‌فهمیدیم. به خاطر اون تعصبه بود، به خاطر اون عشقی که داشتیم. به فوتبال داشتیم. به پرسپولیس داشتیم. اصلا پرسپولیس استقلالی بازی می‌کردیم. مثلا اونا استقلال بودن، ما پرسپولیس. با سنگ. آخه توپ ما مدرسه مثلا توپ نمیدادن بهمون. مثلا توپو میگرفتم، ما زنگ تفریحی که میومدیم یه رو بود با همون سنگ بازی می‌کردیم. الان اون محله رو هنوز داری دیگه هنوز؟ بله. بعد میری الان که اومدی تو پرسپولیس، امیدوارم داری همون بچه‌های اون موقع کمکی هم بخوان 100% انجام میدید. اصلا من مطمئنم که قطعاً اون موقع یه اسمی هم رو خودت گذاشته بودی. مثلا وقتی بازی می‌کردی دوست داشتی شبیه یه بازیکنی باشی تو پرسپولیس. کی بود اون بازیکنه؟ من علی آقا کریمی، واقعا فوتبالیست. تو چی؟
تو البته با علی کریمی هم کار کردی، 2-3 روز پیش هم ازش پرسیدم، خیلی تعریف تو کرد، زنده باشه. بازیکن قابلیه، بودی همیشه هم تو تیمش فیکس بازی کردی. آره اون سال نف بود دیگه، بله. با علی آقا کار کردیم. سالی بود که پولم نمیدادن دیگه، هی چیزام بود که نداشتن، هیچی نبود. ایسا جان در مورد پرسپولیس هم بگو رد نشیم. پرسپولیس عظمت چی بگم، بزرگ، نمیدونم چجوری احساسمو بگم. هدف اینا چیه؟ همه از ته بزرگترین دلم هدفی که داری. بزرگترین هدفم اول این که بتونم به تیمم کمک کنم. تمام تمرکز من اینه که به تیمم کمک کنم. اولویت من، تمام برنامه‌ریزی من تیم، موفقیت تیم، موفقیت خودم میشه موفقیت تیم که انشالله بتونیم تو آسیا نتایج خوبی کسب کنیم. لیگ انشالله با خیلی موفقیت انشالله حتما البته تو سر گرما یه جایی یه موقعی سیمات هم شنیدم قاطی هم میکنه. نه انشالله قاطی نمیکنه. نه کلا آخه قبل این جنوبی حالا به خاطر اون آفتابی که توی نه بابا جنوبیا مشتی ان همم اکثر اینجوری، ما انقدر این آفتاب میزنه که چشات اینجوری میشه، چشامون همش اینجوریه. حالا اون ناخودآگاه دیگه. طرف مقابل 50% یعنی ازدواج نه در شرفه که یعنی همه چی انجام شده 50-50 دیگه. نه 50-50 طرف تویی، تو قبول کردی اونور هنوز قبول نکرده. نه جفت قبول کردیم. قبول کردیم. خب ان شاءالله کی فکر می‌کنی بعد از یعنی محرم و سفر دیگه؟ نه حالا یه ذره بیشتر. شما منم که نه ازدواج کردی میدونم. الان خانم خوشحال از این اتفاق افتاده، پسرت 2 سالشه. هنوز خیلی شاید متوجه برای اینکه پرسپولیس نه ولی باید میگه پرسپولیس احسان از الان روش کار کنه، آخر فصل بعد بیاد تو جشن قهرمانی. چون بازیکنان بچه‌هاشو من خیلی دوست دارم. 4 تاشو که بازیکنات اینجا اومدن پوکر رو آوردن دیگه. الان با شما ما می‌خوایم بریم سراغ گلت دیگه. ان شاءالله این اتفاق بزرگ بیفته. و اینکه بچه‌ها شما وقتی که نبودین، یعنی حالا با کدوم از بچهای پرسپولیس در ارتباط بودین، حالا دوست بودین از قدیم با همین بچه‌ها که الان دارن بازی می‌کنن؟ با وحید دوست بودید؟ تو نفت با هم بودید؟ آره علی بیرام اکثرش بچه‌ها. نه مثلا حالا اصلا چون با نوراللهی با همشون با ساکتای تیم. آره مهدی ترابی، من تیم ملی امید با هم بودید دیگه. ما تیم ملی امید بودیم، تیم ملی بزرگ هم با مهدی ترابی یک سره با هم بود. یا هر جا می‌رفتیم میگفتن به ما یک متنی نوشته بودن تو سایت، بعد نوشته بودن دوقلوهای تیم ملی. البته همیشه تیم ملی دوقلو زیاد داشته دیگه. صحبتی حرفی چیزی نداریم؟ چرا صحبتایی که زیاده؟ نه میدونم صحبت داریم. الان میخوام ادرس برم به تو که ببینم چه صحبتی الان دیگه میخوام بریم. میخوام اینو بهتون بگم، هوادارهای پرسپولیس واقعا خیلی با معرفتن، خیلی هم باهوشن و واقعا پشت تیمشون هستن. به همه ما ثابت شده هر بازیکنی که یک قدم برداره، هوادارهای پرسپولیس قطعا 10 قدم براش برمی‌دارن. و میخوام بدونید که هوادارهای پرسپولیس قطعا حامی شما هستن، قطعا حواسشون به شما هست. میدونم که دوست دارید خیلی زودتر شرایط کرونا بره که تو ورزشگاه بیان شما رو تشویق کنن. قطعا براتون کلی لقب منحصرالفرد در نظر میگیرن، کلی تشویق جذاب. میخوام با هوادارهای پرسپولیس از طریق دوربینی که هست بدون واسطه چند جمله صحبت کنیم. هوادارا خاصا به نظر من فوتبال بدون هوادار اصلا هیچ معنی نمیده. یعنی بودن هوادار یه نوع انرژی، بودن هوادار کلا مثلا هوادار نباشه ورزشگاه سوت و کور دیگه، هیچ آره لذتی نداره. امیدوارم حالا اون کرونا یه جوری حالا مدیریت بشه یا هر جوری که هست بتونن تماشاگرها بیان نزدیک ما اونا رو ببینیم، ما رو تشویق کنن، به ما انرژی بدن. حالا حرفی که شما زدین، فوتبال الان همه میفهمن. یعنی شما یک قدم کج بردارین میفهمن، درست برین میفهمن. حالا شاید یه روزی مثلا 10 تا توپ خراب کنین ولی میبینن داری تمام تلاشتو میکنی ولی توپ نمیره تو گل. بارها هم دیدیم اتفاق افتاده دیگه. نمیره تو گل ولی مردم متوجه میشن. الان همه فوتبالی هستن، همه فوتبالی هستن و آرزو دارم که هر چه سریعتر تماشاگرامون رو تو استادیوم ببینیم. ما هم کوچیک واقعا هوادارهای پرسپولیس هستیم. من همینجا قول میدم به همه هواداران
که من اول قبول کنم و قول میدم که انشالله بهترین بازیمو انجام بدم. با تمام وجودم سعی میکنم که همیشه من اینجوری نبینید، من خیلی تو بازی خیلی جنگندم. اینجوری نبینیم، اما مثلا اونجوری ببینید خیلی جنگندم. الان یه جوری ببینید، اونجوری ببینید. من الان دارم با بهترین کیفیت میبینم. من تو بازی خیلی جنگندم. خیلی شبیه اسکولز فوتبالت. نمیدونم کسی بهت گفته اسکولز رو اصلا دیده بودی فوتبالش بله رو؟ هافک وسط بود دیگه، شوت میزد. شوت میزد، جسه‌ای اندازه خودت بود. ما نفهمیدیم بزرگ کوچیک. نه من نفهمیدم. بازی منچستر تموم شد، من رفتم توی پیرن عوض کنم، درو باز کردم، خدا شاهده فکر کردم آدم اتیوپی. یعنی همه صاف، یعنی همه گیکس که انقدر لاغر بود، اسکولز انقدر لاغر بود، باورم نمیشد اینا لباسشون رو در بردن دیدم. ولی اونجا فهمیدم که یه چیزی به عنوان توانایی فوتبالی هست. حالا خیلیا مثلا من بیرون تو زمین میبینم تو خیلی درشتر به نظر میرسی، ولی الان خیلی نه درشته، چیزی نمیگم، یعنی عضلات خیلی یا هیکل مثلا خیلی اینجوری، ولی الان واقعا چیز فوتبالی داری. میخوام بگم که فلفل نبین چه ریزه، درشتاشو سوا کن. اینی که الان داریم میبینیم این شکلیه. پس با هوادارامون هم صحبت کردی که آقا ما آیتمی چیزی نداریم بریم یه نفس بگیریم بیایم بچه‌ها هم استراحت کنن. بله ما گلایی میریم سرلک رو ببینیم، این اینستاگرام رو یه قطع و وصل میکنیم که دوباره برگردیم در خدمت بچه‌ها باشیم. بریم بیایم.